خب لایف هستیم. خب دوستان عزیز سلام میکنیم به همه. سلام، درود. خوشحالم که موقعیت پیش اومد که بتونیم با هم دیگه حرف بزنیم، یک گفتگوی خیلی کوتاه داشته باشیم با یاران من و تو، کسایی که الان 3 هفته است که به کانال ما پیوستن، ممبر شدن، سابسکرایب کردن. البته کلمه درستش ممبر. بله. در صورت واقعا میخواستم از این موقعیت استفاده کنم و از همه تشکر کنم از سپورتی که کردین تا به الان و خواستم ببینم اگر سوالی هست که بخواین در میون بذارین با ما. فکر کنم امیرعلی یه ماجیک اینجا درست کرده. آره، یه دونه لینک الان براتون گذاشتیم اینجا، همین الان توی چت. شما روی لینک کلیک بکنید، میایید روی صفحه بالا و میتونید با هم دیگه تصویری اگه دوست داشته باشید صحبت بکنیم. اگر نه ما خب سوالاتون رو از طریق همین کامنت ها هم میخونیم که اگه هر سوالی باشه بتونیم بهش جواب بدیم. همه دارن خب درود میفرستن آقای عباسی. خب یک سوالی هستش که یک سوالی بابک پرسید، گفتین عکسی که برای ویدیوتون گذاشتیم عکس میلو هست، میگن عکس این هاپو کیه؟ چیکارش میلو دیگه یکی از عضو پرکار تلویزیون من و توه و چون رئیس یه جورایی همه صحباشو دارن واقعا. آره خیلی کمک میکنه به ما وقتی که هممون خیلی استرس میگیریم. بله دیگه بله. فراموش نکنید اگه دارین همینطور اضافه میشین به این لایو، من یه لینکی رو تو همین چت کامنت ها براتون گذاشتم. اگه روش کلیک بکنید از طریق یک جای به اسم استریم یارد، شما فقط اگر از طریق موبایلتون هستید باید اپ این سیستم رو دانلود کنید و فقط باید اسمتون رو بزنید و وارد بشید. وارد که بشید من اینجا میبینم و شما رو میارم بالا و میتونید با هم دیگه صحبت کنیم. اگه نه خب من سوالاتون رو میخونم. اگه مثلا کامپیوتر باشین که خیلی راحته، تا جایی که دوربین داشته باشه کامپیوترتون میتونید با هم دیگه صحبت بکنیم. یک دوستی گفتن که امیدوار بودن که به 1 میلیون عضویت برسیم ولی هنوز متأسفانه نمیدونم شدیم یا نه. خب سوالی هستش مسلما همینطور دارن میپرسن بیشتر سوالا هست. خب بله دیگه، من مطمئنا این سوالی که همه دوست دارن بدونن که چند نفر تا الان حمایت کردن، سپورت کردن، جوین کردن، ممبر شدن به کانال. خب ما این شنبه تازه میشه 4 هفته، یعنی هنوز 4 هفته نشده که ما شروع کردیم و تا به الان نزدیک به 10,000 تا ممبر داریم. واقعا من نمیدونم این 10,000 تا الان بعد از نزدیک به 4 هفته که 4 هفته هم واقعا نشده، آیا این دیگه رسیده به بالاش؟ چقدر میخواد بالاتر بره؟ نمیدونم، چون من هیچی ندارم. ما اینجا خودمون هیچی نداریم که بتونیم اینو باهاش مقایسه کنیم که ببینیم که قدیم چجوری بوده، جاهای دیگه چجوری بودن. برای همین این به قول معروف uncharted territories، یعنی یه جایی که قبلا نرفتیم و نمیدونیم چجوری پیش خواهد رفت. ما واقعا نمره‌ای که دنبالش هستیم تقریبا 20,000 تاست. از روز اولم که اومدیم این نمره 20,000 تا نمره‌ای بود که خیلی ما رو میتونه به ما کمک کنه که ما بمونیم و بتونیم تولید بکنیم، بتونیم برنامه‌های متنوع درست کنیم، بتونیم کارهای بزرگتر بکنیم. ولی خب فعلا بعد از یه ماه تقریبا رسیدیم به 10,000 تا. بعد ببینیم که آیا این چقدر بیشتر میشه و همینجوری هفته به هفته در اینترنلی داخلی با بچه‌ام صحبت میکنیم راجع به این و سبک سنگین میکنیم که چه کارهایی باید بکنیم که این تعداد رو بیشتر کنیم. بهنام بامشاد داره میپرسه که با 10,000 تا هزینه هاتون واقعا در میاد یا نه؟ خیر، ببینید الان خیلی هستن که الان به ما میگن که خب چرا روی یاسر نیسته؟ وقتی که چرا تو یاسر نیستین؟ چرا این برنامه رو ندارین؟ چرا استودیوتون کوچیکه؟ چرا برنامه دیگه ای ندارین؟ این خسته کننده است، این خسته نیست. ولی باور کنین همین اینش هم اگر به خاطر بچه‌ها و این تیمی که الان پلو من موندن که دارن 6 روز شاید بگم 7 روز هفته دارن کار میکنن،
یه عده پول نمیگیرن، یه عده خیلی کم میگیرن و دارن سعی میکنن که این راه رو جلو ببرن و ما برسیم به اون مدت زمانی که اون 3 ماهی که برای خودمون وقت داریم که ببینیم واقعا به قول معروف چی کاره ایم، کجا میخوایم بریم از اینجا به بعد. واسه همین خیر هزینه رو در نمیاره و برای همونی که ما وقتی میگیم ما یه تایم 3 ماهه گذاشتیم بیشتر برای همینه که ببینیم که چون اگه بخواد بیشتر بره خب یه ضرر زیاد میشه و توانایی اینو ما نداریم و بچه‌ها هم نمیتونن همینجوری ادامه بدن. الان بچه‌ها یه مدت خیلی زیادیه با پشت کارشون و با چی میگن ماکسیمم پرشری که روشونه این فشار حد اکثری دارن جلو میرن ولی نمیدونم تا کی بتونیم جلو بریم. من یه چیز بگم، الان محسن اضافه شده رون لینک کلیک کرده، شما اگه دوست دارین اضافه شین میتونیم بیام چندین نفر با هم دیگه همزمان صحبت بکنیم. من میتونم محسن رو بیارم بالا اگه موافق هستین تا بعداً بتونیم سوالهای دیگه هم بپرسیم. آقای محسن آماده باشین که الان میشه سلام رو میوت کنین که ما بتونیم با شما صحبت کنیم. متوجه نشدم. ما صدامون اکو میشه، فقط میخوام بگم که اوکی معذرت میخوام. خوب هستین آقای محسن؟ درود بر شما. خوشحالم که اومدین تونستیم بیایم بالا. اولین کسی هستین که از این تکنولوژی آقای امیرعلی استفاده کردین. خوشحالم. شما از کجا دارین تماس؟ من از اتریش هستم، از وین. منم خوشحالم که صدای شما رو میشنوم، تصویرتون رو میبینم. یه خورده چون هیجان زده شدم و فکر نمی‌کردم که بیام بالا. واقعا تبریک میگم بهتون که دوباره اومدید بالا. خیلی خیلی خوشحال شدم که دوباره من و تو کارش رو شروع کرد، راه افتاد. یه پیشنهادی داشتم در این چیز بابت این ابونمنت که چیز شده. خودم فکر میکنم که یه خورده بالاه، چون وقتی من جمعیت ایرانیای اتریش رو میبینم اینا یه خورده همشون مشغول به کار نیستن و درآمدهاشون یه خورده نسبتاً پایینه. من فکر میکنم اگه تقریبا تا 10 یورو میشد مطمئناً خیلی تعداد بالاتر میرفت. من خیلی از دوستام هم که حتی صحبت میکنیم میگن که یه خورده زیاده، مثلا 13-14 پوند میشه 15 یورو 16 یورو. میدونم این هزینه‌ای واقعا نیست برای زحمات شما، خیلی خیلی بیشتر از اینها ارزش داره زحمات شما، ولی شما کاملا درست میگید. ما قبل از اینکه می‌خواستیم شروع کنیم این لول قیمتمون گذاشته بودیم 9.99 درسته و قرار بود روی اپ خودمون باشه، ولی به خاطر اینکه اپ یه مقدار عقب افتاد و آماده نبود مجبور شدیم با یوتیوب بریم جلو. یوتیوب 30% از 12.99 که ما به پول انگلیس میگیریم کم میکنه بابت هزینه‌های خودش، کمیسیون خودشه. پس یعنی واقعیت اینه که ما الان پولی که داریم میگیریم نت 12.99 که 30% ازش کم شده که فکر کنم 9.9 برای همون. یه مشکل دیگه هم که هست، همه کانالایی که استریم میکنن این چالش رو تو قیمت گذاریشون دارن که شما اگه قیمت پایین بذارین خب تعداد بیشتری آدم احتیاج دارین، اگه قیمت بالا بذارین خب دارین یه مارکت به خصوصی رو دارین میگیرین. برای ما خیلی سخت بود که این دستمون بیاد که آیا مارکت ایرانی تعداد زیادی دارن که حاضرن بیان پولی بدن بابت اینا، نه چقدر کم. این اگه ما میومدیم میذاشتیم 4 پوند به فرض یا 5 پوند، آیا 1 میلیون نفر میومدن بگیرن یا نه شاید به جای 10,000 نفر مثلا 16,000 نفر میومدن. بعد خب اون موقع باز شما برگشتید همون جایی که بودین. یعنی در اصل این چالنجی که هست و چون ما قبلا این کار انجام نداده بودیم یه جایی بود که ما شروع کنیم، ولی خب واقعیتش هم اینه که اگه بخوایم کار خوب انجام بدیم کار خوب خرج داره، میدونید، و باید از یه جا تامین بشه. امروز نه تبلیغ هست برای مارکت ایران، نه اسپانسر هست، نه اینوستر هست. هرچی هست همین سرمایه‌ای که خود شما گذاشتین، سرمایه وقتی و تایمی که بچه‌ها دارن هر روز میذارن. برای همون راه دیگه الان من نمیبینم، من اینکه ما مطمئن باشیم مثلا 500,000 ایرانی هستن که بخوام بیان عضو بشن، خب بعد آدم میتونه هزینه رو بیاره، پول ممبرشیپ رو بیاره پایین‌تر. در صورت خیلی ممنون از وقتتون. تشکر واقعا میکنیم از آدمایی مثل خود شما که دارن ممبر شدن. امیدوارم که
خوشحال هستین از این تصمیمی که گرفتین، ادامه بدین با ما تا این راهی که ما شروع کردیم ببینیم به کجا میرسه. حتما منم تشکر میکنم از تیم شما و از زحمات شما. مرسی. متشکرم. درود بر شما. میتونم این دفعه هم حسین رو بیارم بالا و هم آزاد رو همزمان اگه یا میخواید تک اول حسین رو میارم بالا و بعد آزاد رو. حسین تصویر تو نداریم ولی خب صدا تو میشنویم. سلام حسین جان. خب من فکر کنم تا حسین تصویرش رو بتونه برگردونه، خب من فعلا آزاد رو میارم بالا. سلام آزاد. سلام آزاد. احوال شما؟ درود بر شما. مخلصم. چقدر خوبه که من با کیوان عباسی مستقیم صحبت میکنم، چون واقعا فکر میکنم یکی از نخبه های ایرانی هستی و میدونم که شما من و تو و سرمایت و اعتبارت رو توی این 2 سال گذشته گذاشتی. ما اینو میبینیم، ما اینو میدونیم و من به خاطر همین واقعا ازت سپاسگزاری میکنم. من اومده بودم لندن، چقدر اومدم در اون دفتر قدیمی، اومدم در اون تابلوی من و تو وایسادم، هی میخواستم بیام تو ولی هی روم نمیشد، هی میخواستم بیام تو و آخرش هم نشد. ولی به هر حال یه پیشنهادی دارم، این که یه کاری که ترامپ کرد این بود که اومد به حرف اون پسر کوچیکش فکر کنم گوش داد و کسایی که پادکست تولید میکنن، کسایی که اینفلوئنسر اینا رو اوورد توی کار و خیلی بهش جواب داد. فکر میکنم ما هم میتونیم همچین، یعنی من و تو هم میتونیم همچین کاری بکنه که بیاد مثلا با یه سری اینفلوئنسر صحبت بکنه، با یه سری کسایی که کار پادکست میکنن. مثلا چند وقت پیش من دیدم محمد تنگستانی اومد و تینا باهاش صحبت میکرد. فکر میکنم این تکنیکی که جواب داده برای ترامپ، فکر میکنم اینجا برای من و تو هم اجازه بگید بگم ما برای ما هم جواب میده و میتونیم آدمای بیشتری رو، یه ذره سخته انگار واسه یه سری آدم ها، میدونی یه سری سخته، حالا هی میگیم بذار بعدن، یه سری هنوز متوجه نشدن که چقدر مهمه که ماهای تلویزیون داشته باشیم که به هیچ جا بحث نباشه و مال خودمون باشه. اینو خیلی ها توی ایران یا حالا خارج از ایران ببخشید متوجه نشدن و دارن یه ذره انگار تنبلی میکنن. آزاد کاملا درست میگی. دیگه غیر از آقای تنگستانی دیگه کیا به فکرت میرسن که فکر میکنی خوب میشه؟ که محمد تنگستانی رو دیدم که تینا باهاش مصاحبه میکرد که اون داستان، ولی خب خیلی هستن. ما بچهای ملیگرایی که داریم و کسایی که تمام زندگیشون وطنشونه خیلی هستن. من فکر می‌کنم بچهای خودتون خیلی توی این داستان با اطلاعات باشن. مثلا فرانک رو یادمه که با توی اون دوران تظاهرات‌ها با این بچه‌ها، یه سری بچه‌هایی که اومده بودن تازه بالا داشتن با اونا مصاحبه میکرد. من سامی شیرازیشون رو فقط یادمه و خیلی هستن. میگم بچه‌های شما تیمتون فکر می‌کنم خیلی بهتر از من، چون من زیاد توی داستان اینفلوئنسر نیستم ولی دیدم که این قضیه توی اون داستان جواب داد. فکر کنم اینجا بتونه به ما جواب بده. چقدر من حرف زدم مثلا. نه آزاد جان شما کجا زندگی میکنی؟ من لندنم. لندن. بعد از کجا شنیدی که ما برگشتیم؟ آیا از روی شبکه‌های مجازی متوجه شدی که ما برگشتیم؟ خب من دیگه من و تویی هم به قول معروف من دیگه اصلا خب حالا انشالله من خیلی راحت، چون امیدواریم که بتونیم تو این راهی که شروع کردیم ادامه بدیم. حتما میتونیم. سعی خودمون رو داریم میکنیم، تلاشمون رو خواهیم کرد. ممنونیم دوباره از سپورت همگی شماها و همینی که ما حدود 10,000 نفر الان داریم، 10,000 تا کسایی داریم که هم فکرن با هم دیگه، تو یک راهی یه جایی وایسادن، تو یه موقعیتی که من فکر میکنم خیلی مهمه برای کشورمون، برای خودمون، برای وطنمون، مخصوصا تو این شرایط خاصی که الان وارد شدیم واقعا. و فکر میکنم این که ما تونستیم 10,000 نفر هم فکر با هم پیدا کنیم تو یک جا و تقریبا هم واقعی هن، برعکس جاهای دیگه مجازی که خب ممکنه 1000 جور آدم مختلف باشه. فکر میکنم یه شروع خیلی خوبه. امیدوارم که ما بتونیم روی این بسازیم و بریم جلو. در اصل خیلی ایده های جدید میونه کلامتون، ببخشید یه برنامه‌ای دارید که حالا قراره واسه
چیز پخش بشه. من خودم بچه‌ها مسیج دادن، من چند نفر رو خودم از دوستای خودم فرستادم اون برنامه‌ای که حالا قراره پخش بشه و مثل اون برنامه، مثل بفرمایید شما، اینها یه جاهاییه که ما الان داریم می‌بینیم دیگه، مثلا جوکر چقدر داره ویو می‌خوره چون جامعه یه جاهای نیاز داره، هی دارن اونور میرن تو صدا و سیمای میلی داره میره به سمت یه سری چیزایی که من و تو 13 سال پیش این کارا رو میکرد، میدونی؟ خب پس چرا دوباره؟ البته میدونم این نیاز به سرمایه داره، بچه‌هایی که قراره بیان پایین همه پول میخوان، ولی میشه به واسطه همون بچه‌ها، تلاش همون بچه‌ها و برنامه‌های جدیدتر فکر میکنم به زودی بیشتر میشیم. خیلی ممنون آزاد جان، موضوع به خودت باش، به امید دیدار. بازم ممنون. فقط من نمیدونم چجوری باید قطع کنم. پیدا کردم. من خیلی استقبال زیاد شده، من اگر فرصت باشه یک دو نفر دیگه هم بیام بالا. الان اول من آقای سعید رو میارم بالا و بعد آقای رضا، میلاد و حسین رو هم دارم میبینم، ویدیویی ازتون نمیبینم و کنار اسمتونم اون میکروفونتون خاموشه، اگر اینو بتونید فیکس بکنید من شما رو هم میارم بالا. اول آقای سعید رو میاریم بالا. سلام آقای سعید. سلام آقای سعید. سلام عزیزای دل، چقدر خوشحالم میبینمتون دوباره. موفق باشید. مرسی. واقعا سعادتیه. من زیاد وقتتون رو نمیگیرم عزیزا. من فقط تمرکزم روی اون مسئله تجسم کنه، اون ایده تجسم کن. چون بارها تو صحبتایی که با امید میکنن یه عده به اشتباه فکر میکنن این خرافاتی بودنه یا اینکه زیادی توی اون عالم رفتنه، ولی من سالهاست در کانادا زندگی میکنم. عضو کانالی هستم به اسم گایا. تو گایا تیوی یه سری نئولیتیک ساینتیفیک کامیونیتی، یعنی دانشمندای جامعه جدید شروع به کار کردن، همه با PhD هستن و ثابت کردن که کلکتیو کانشسنس یا آگاهی عمومی باعث میشه که یک چیزی رو که بهش فکر کنن ایجاد کنن. و یه اصطلاح خوبی دکتر وین دایر به کار میبرد، میگفت what you resist persists. شما هر چی رو ازش نفرت داشته باشی و بهش انزجار نشون بدی، مخالفت نشون بدی، بیشتر بهش قدرت میدی. و برعکس، و هر چی که ایدئالت تمرکز کنی و فکر کنی اون رو ایجاد میکنی، خصوصا وقتی که گروهی این کارو بکنید. این از لحاظ علمی ثابت شده. وقتی سپتامبر 11 رخ داد، ماهواره‌هایی ما داریم که شومن رزونانس زمین رو که ارتعاشی که از زمین ساطع میشه برای سالها از وقتی که ستلایت رفته دور کره زمین ثبت میکنه. وقتی که جامعه کل بشریت داشت اون سقوط دوتا آسمون خراش و مرگ مردم رو میدید، همه همزمان احساس ناراحتی و همدردی کردن. و جالب اینجا بود که شومن رزونانس زمین که برای 60 سال تغییر نکرده بود 0.2 درجه تغییر میکنه. اینو میتونین سرچ کنین. یعنی اصلا عملا ثابت کرد که وقتی یک گروه زیادی از انسان ها روی چیزی تمرکز میکنن یا احساس به خرج میدن، اونو خلق میکنن. نتیجتاً سالیان ساله که جامعه ایرانی و کانال‌های ستلایتی ما دارن روی بدیهایی رو که ما داریم ازش رنج میبریم فوکس میکنن. ذکر مصیبت هی مکرر. من معتقدم ایده اونی که چیزی رو که میخوایم، چیزی که ایدئالمونه، اون ایران زیبا و آزاد و اون ایرانی که میخوایم باشه و میشد اگر اون شورش 57 رخ نمیداد، اون رو تجسم کنیم و به تصویر بکشیم و به مردم ارائه بدیم و ازشون بخوایم روش تمرکز کنن. حتی یه ساعت به خصوصی در 24 ساعت رو بذاریم 10 دقیقه همه ایرانیایی که اون ساعت رو برنامه رو میبینن بذارن برای تجسم کردن یک ایران آزاد آباد طوری که میخواستیم. من این خیلی روش دارم تاکید میکنم، چون هست متریال هست که بخوایم بیارین بهش اتکا بکنین که ثابت کنین این وو و اون چی میگن جادو جنبل و این حرفای خرافات نیست، از علمی ثابت شده. ما میتونیم اینو خلق کنیم. همینو خواستم بگم و خوشحالم که شما پیشگامای این قضیه هستید و دارید این قضیه رو ارائه میدید. خیلی ممنون سعید جان. مرسی از حمایتتون. خوشحالم مرسی که صحبت کنیم. ممنون. مرسی. Always. من الان
رضا رو میارم بالا و بعد آقای سیامک و بعد دیگه اگر اجازه بدید لایو رو باز یه بار دیگه انجام بدیم. ممنون آقای سعید. خب من الان آقای رضا رو میارم و بعد آقای سیامک. سلام آقای رضا، احوال شما؟ سلام، خوب هستین؟ خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. من صحبت‌های دوستانم گوش دادم، برای اینکه یه ذره بهتون پرکتیکال بشه مستقیم برم سراغ همون پیشنهاداتی که گفتم. من با نظر آقای آزاد خیلی موافقم و فکر میکنم شما یه چالنجی هم در مجموع دارین از نظر بازار مارکتی که خارج از کشور دارین و اون مارکتی که در داخل کشور دارین. اگه بخوایم مثلا از نظر اجتماعی نگاه کنیم بهش، شما توی ایران بیشتر بیننده هایی دارین که از قشر متوسط حتی رو به پایین جامعه هستن و متاسفانه خب ما فقرم که هر روز داره بیشتر میشه، هممون داریم فقیر میشه. ولی ایرانیای خارج کشور از نظر اجتماعی و از نظر اون پکیج شما یه مقداری متفاوته داستان. یعنی اون استقبالی که شما توی ایران دارین متاسفانه من احساس میکنم که اون ممکنه اونو دقیقاً اون ریفلکشن رو توی خارج نتونیم بگیریم. اونم به دلیل اینکه من فکر کنم یه بعد اجتماعی داره. یعنی ما ایرانی‌ها وقتی از ایران خارج میشیم تو همون دوره‌ای که بودیم ایران فریز میشیم. واسه همین خیلی از ایرانی‌ها توی فاز دیگه ای هستن و این کار شما رو سخت میکنه. شما میخوام پول از این ور در بیارین اون طرف خرج بکنید ولی در ضمن برنامه‌هایی بسازین که اون داخل دوست داشته باشن، اون خارج یه مقداری مایندستشون فرق میکنه، تو هر کشوری هم فرق میکنه. اینم یه چالنجه. بله دقیقاً رضا جان، چیزی که داری میگی به قول معروف ایتس spot on. شما از کجا هستین شما؟ من استرالیا هستم. استرالیا. شما دقیقاً یه چیزی انگوش گذاشتین که برای خود ما هم چالنجه. یعنی ما همیشه این همه سال ما در فوکس اصلیمون به ایران بود، چون مارکت برای ایرانه. یعنی مارکت این کار برای کامرشال مارکت ایرانه، خارج از ایران اصلا ارزشی نداره چون واقعا توش پول اونقدر نیستش و که بتونی همچون. و چالش دیگه‌اش این بود که چیزی که ما داریم آفر میدیم کمبودش تو ایران بود. در خارج شما تو سریالایی که ما پخش میکردیم و خب تو شبکه‌های خود استرالیا، اتریش، همه جا میشه دیدش. دقیقاً. و امروز که ما به خارج احتیاج داریم که بتونیم در داخل برای ایران باشیم، این چالش به وجود میاره که شما چیزی که از نظر پروگرامینگ is your needs is very different تو چیزی که برای ایران نیده و چجوری ما میتونیم. ولی اگر فردا شما به من بگین که آقا ایران نرو، فقط کانسنتریت کن رو مارکت خارجی، اصلا این کار ارزش نداره. نه من کاملا باهاتون موافقم. من فکر میکنم که یکی از مسائل اینه که خب این مارکتینگ هایبریدی باشه. یعنی خب به هر حال همون کاری که همیشه کردیم، همه چی با هم دیگه در مجموع داشته باشیم. و اینکه حالا که الان اومدین روی یوتیوب، اون پیشنهادی هم که آقای آزاد دادن خیلی جالبه که وصل بشیم. مثلا یکی از کانال‌های جالب یوتیوبی همین ولیوتیمنت آقای پاتریک که بله حتما شما شخصا هم حتما میشناسینشون. ولی مثلا اون خیلی جالبه. خب اون آدمیه که دیدگاه هم داره، اصلا شاید این بشه یه مشارکتی از توش در بیاد، چون آدمیه که خیلی آپیونیستیکه و میتونه بهتون دیدگاه بده. اینم گفتیم مثلا کی، من این به ذهنم رسید. ولی در امتداد با صحبت گذشته، ما یه مشکل اساسی که توی مارکتینگ شما تاثیر میذاره اینه که شما اتوماتیکوار به عنوان یک تلویزیون سیاسی جا افتادی. یعنی اصولا اصلا کانسرن ما ایرانی‌ها الان مسئله سیاسیه و شما پادشاهی خواه هستین. ولی متاسفانه مقدار پادشاهی خواه تو ایران، مثلا من چون ایرانم میرم 80%، خب توی خارج انگار که هنوز یخ زدن کمتره. و هنوز یه تفکری وجود داره که میگن مثلا اگه شما، این بود قبلا، که مثلا اگه شما پادشاهی خواه هستین، اصلا ببخشید معذرت میخوام واژه رو، ولی عمالی مثلا عقب افتاده ایم و خب یه کمی سخت دیگه دیل کردن
برای شما هم این مارکت، ولی من فکر میکنم شما آدم های ددیکیتد زیادتر دارین و با همون راه خودتون برین بیشتر. ولی باور کنین رضا جان، ما حالا بچه‌ها عقیده‌های مختلفی دارن که تو این تلویزیون هستن. خب ما با برنامه‌ای که درست کردیم، جایی که وایسادیم، ولی واقعا برای ما اولش ایرانه. فکر می‌کنم امروز غیر از اون اصلا حرف دیگه ای نیست. و اون چیزی که فکر کنم با تمام سختی‌ها و تمام شرایطی که داریم، صبح ما از خواب میتونیم بلندشیم بیایم، فقط برای همونه واقعا. و من دوست دارم که امیدوار بودم که مردم به اون فقط به اونجوری نگاه نکنن که این فقط پادشاهی خواهی یا نه. ما یه دریچه هستیم امروز. آقای که ببخشید بین صحبتتون، از نظر من پادشاهی خواهی با همون یک مفهومه، در راستای همدیگه تناقضی با همدیگه ندارن. اتفاقا در واقع تایید این موضوع، اگه غیر از این بود به هر حال آینده مال شماست آقای عباسی. و واقعا من فکر میکنم که ما یه اپورتونتی امروز داریم که یک پلی باشیم برای کسی که در داخل ایرانن که اونا صداشون رو به بیرون برسونن و شاید بتونن این کانکشن رو ما بتونیم به وجود بیاریم از طرف من و تو که تونسته تا الان نزدیک به 10,000 نفر که I don't know که چقدر خوبه و چقدر دیگه بالا میره، ولی اینی که تونسته 10,000 نفر رو جمع بکنه پلو هم زیر یک چت یک جا همه وایسادن، به نظر من میتونه یه شروع خیلی خوبی باشه برای هممون و مخصوصا برای مردم ایران که بدونن 10,000 نفر هستن در بیرون از ایران که دارن سپورت میکنن که ما بتونیم صدای اونا در داخل باشیم و فکر میکنم این خیلی امیدوار کننده است برای یک کامیونیتی ایرانی ها امروز. در دیگه منم آخرش رو بهتون بگم که من بعد از اینکه اومدم تو این برنامه همینو میگیرم میفرستم، بعد حداقل 5 تا رو اضافه کنم. شما لطف دارین، خیلی ممنون از حمایتتون. امیدوارم که بتونیم همینجوری بیشتر با هم بسازیم و بریم جلو. مرسی واقعا، خیلی خوشحال شدم. خیلی ممنون. مرسی. ممنون. اگر اجازه بدین یکی دیگه بگیرم یا یه خانم بخواید آقای سیامک رو بگیرم و بعد سلام آقای سیامک، احوال شما؟ درود بر شما. چطوری و کیوان جان عزیز. خوبه. واقعا خوشحالم از اینکه باهاتون صحبت میکنم. همچنین گویی نکنم و خوشحالم که من و تو دوباره برگشته. مرسی. و من یه چند تا انتقاد دارم و نه از برنامه‌تون بلکه از مردممون و یک راهکار پیشنهادی هم دارم که اگه مایل باشین حتما من کماکان برنامه‌تون رو پیگیر هستم و میبینم که مردم 2 تا نکته وجود داره. یکی این که مردم از ایران تماس میگیرن و توقع دارن که مردم خارج از کشور این تلویزیون رو کماکان پای بر جا نگه دارن و خودشون در داخل ایران هیچ حرکتی از خودشون نکنن و کماکان دیدیم که در گفتارها چجوری باشون برخورد میشه و این دیسکوسیون چجوری ادامه پیدا میکنه که بقیه من که کاملا اصلا درست نیست. ما باید دست در دست هم دیگه بدیم و راه در ماه میهن بدیم و برخلاف دوستمون من اصلا برای این اصل معتقد نیستم که پادشاهی خواه امول هستن، خیلی هم پیشرفته هستن و ما کماکان سعیمون بر اینه که یک مملکت سکولار و آزادی داشته باشیم و تمام تلاشمون رو بر این داریم که اون مسئله به تحقق برسه. شرم‌آور از این که شما 1 ماه روی صحنه هستین و فقط 10,000 نفر مله کردن خودشونو من آلمان زندگی میکنم و 10,000 نفر خودشونو آب و نیرنگ کردن برای شما و من پیشنهاد من اینه که شما از هر اون چیزی که امروز در چته اخلاص دارید رو بچسبید و من 4 تا عضو دارم تو خانواده‌ام و 4 تا آبونه دارم از شما
و هر شب اینجا با بچه‌هام نشستیم و برنامه شما رو دنبال می‌کنیم با توجه به اینکه بچه‌های من در اینجا به دنیا اومدن، در اینجا بزرگ شدن و فکر می‌کنم خیلی تو خونشون خیلی بیشتر دلواپس ایران هستن تا یه عده. بله. همین پیشنهادم اینه که فعلا برای اینکه همونجور که خودتون گفتید که اگه به 20,000 تا برسه امکان موندن هست، شما همین 10,000 تا رو بگیرید و ازشون درخواست کنید که هر کدومشون دوبله پرداخت کنن. لوگیش یعنی منطقی ترین این موضوع در اینجا. معذرت میخوام که من یه مقداری ندرت زبان دارم و مغزم و سختی برام میخورده و این افتخاری نیست، خیلی هم بده، ولی خب در روز از صبح تا شب فقط با اینا ستون دارم، سر کار دارم و هی باید من بکنم تا به اون لغت اصلی برسم. کاملا 100% درک میکنم، ولی معتقدم که ما میتونیم دست در دست هم دیگه این 20,000 نفر رو، این 20,000 آبونه رو درست بکنیم، همینایی که هستن. و انتقاد دیگه هم به هموطنام اینه که ما حاضریم در کوچکترین استطاعت مالی، حتی اگر درآمد نداشته باشن، بیکار باشن، حاضرن 100 یورو بدن کنسرت خانم ایکس و آقای ایگرگو برن، ولی وقتی به اینجا میرسه کم میارن. آزادی قرون شکلخ ما همتون برم که اینقدر زحمت میکشین، خانم عباسی، خودتون، آقای امیرعلی، امید، تینا جان، همه، من اسم همه رو الان فی‌البدایه به ذهنم نمیرسه، واقعا سپاسگزارم ازتون. ولی آزادی بها داره و بهاش هم باید بپردازیم. ما چون در زمان اون شاهنشاه فقید که نور به روحش ما همه چی رو مجانا دریافت کردیم، از آزادی زنان گرفته، از حق رأی گرفته، از اصلاحات ارضی گرفته، همه چی رو یاد نگرفتیم که بابا برای هر چیزی تو همین مملکت، تو همین اروپا، مردم برای هر کدوم از اینا خونها دادن تا بتونن زنها حق رأی بگیرن، تا بتونن آزادی عمل داشته باشن، تا بتونن، حتی شما باورتون شاید نشه، در آلمان تا 1974 زنها اجازه نداشتن بدون اجازه شوهرشون یک کنتو، یه حساب بانکی باز بکنن و جنگیدن برای این. و چطور ما ساکت نشستیم و همش میگیم دیگران بکنن؟ ما خیلی داریم کم کاری میکنیم در اینجا و الان 8 میلیون ایرانی خارج از کشور هستن و این اگر آبونه به 1 میلیون نرسه، واقعا من دیگه نمیدونم. سیامک جان، من اتفاقا ولی من فکر میکنم که ما باید به اون تیکه لیوان، به اون چیز قسمت پر لیوان فکر کنیم و باش صحبت بکنیم. ما خیلی وقتها تو این چند سال از این موقعی که این اتفاق انقلاب افتاد، همیشه اون تیکه خالیشو همیشه با همه صحبت کرد، همیشه گفتیم بده، نداریم. ولی من اتفاقا دیروزم که یه جلسه با بچه‌ها داشتم، همین بود که بیایم به اون تیکه پر، به اون 10,000 نفری که امروز فعلا اومدن جلو. حالا باز من نمیدونم در هفته‌های آینده چی میشه و این چقدر بالا میره یا نه، ولی که 10,000 نفر اومدن جلو و همینجور که شما میگی کاسه هستن که 1 2 تا 3 تا شاید بعضی 4 تا آبونه گرفته می‌کردم، نه در اصل قدم اولو برداشتن و فکر می‌کنم این خیلی مهمه و فکر می‌کنم برای قدم اول که 10,000 نفر رو ما امروز داریم که بگیم روی پوشش چتری هستن با یک باور و یک چیزی رو باور کردن که بیان هزینه بدن که هموطناشون در ایران بتونن تلویزیون مجانی ببینن و بتونه براشون صدا باشه. حالا از این به بعد من فکر میکنم it's up to us که ما بتونیم اون 10,000 نفر دیگر هم پیدا بکنیم و به اونا هم بیاریم با این 10,000 تا جوین کنیم. ولی فکر میکنم که ما نباید بگیم که ما توقع داریم که بیشتر اگه نیان واقعا ما نه. من فکر میکنم شاید 10 سال پیش 10,000 نفر نمی اومدن
5 سال پیش 10,000 نفر نمی اومدن، ولی اگه الان اومدن ما رسیدیم به اونجایی که اون آمادگی رو داریم، کم کم داریم همدیگر رو پیدا میکنیم زیر یک چیز مشترک و اون کشورمونه، میهنمونه، اون باور به آینده ایرانه، به اونی که واقعا داریم احساس میکنیم مثل اون دوست عزیزی که راجع به اون تصور کنیم، داریم فکر میکنیم که میتونه اتفاق بیفته. ما هم دوباره میتونیم یه چیزی داشته باشیم که بتونیم بهش افتخار کنیم، سرمون رو بالا نگه داریم و فکر میکنم امیدوار باشیم و همدیگر رو سپورت کنیم و امیدوار باشیم که ایرانیای دیگه، هموطنای دیگه هم میان جوین میکنن. اگر نیومدن شاید خب به قول معروف شاید پروداکت ما خوب نیست، شاید اون چیزی که ما امروز گذاشتیم رو نیست، برای مردم جذابی نداره، ولی فکر میکنم باید به همدیگه پازیتیولی نگاه کنیم. اجازه میدید من یک نظر کوچیک دیگه بدم؟ من فکر میکنم که خب به خاطر قلب صاف و پاکی که شما دارین و بچه‌ها همه با تمام وجودشون دارن خدمت میکنن که این انجام بشه، این مسئله به تحقق پیدا بکنه، شما دارین این رو عنوان میکنید. این خوبه که آدم به نصف لیوان خالی نگاه نکنه و به نصف لیوان پر نگاه بکنه، اما هر خواستی یک بهایی داره و اون بها رو باید پرداخت کرد، باید براش زحمت کشید و توقع هستش که برنامه‌های بهتر و زنگ میزنن که بعضی اوقات که این برنامه‌ها یه مقدار خسته کننده است یا اینکه چهار آهنگ دامبولی، خیلی معذرت میخوام این واژه رو من به کار میبرم، دامبولی نداره که چهار تا غیر باهاش بدی. اولا که این رسالت شما صدای مردم ایرانه و شما دارید رسالتتون رو به نحو احسن انجام میدید، چون ما تا به حال، تا همین امروز، هرگز تلویزیون و صدایی به غیر از تلویزیون منتون نداشتیم که صدای مردم رو به صورت دایرکت نشون بده یا گویا بازگوش بکنه. برای همین شما رسالت خودتون رو انجام میدید و در حال حاضر تنها نگرانی ما نگرانی مردم داخل ایرانه که دارن در عذاب زندگی میکنن و اینجا جایی ما به قول شادروان فرخزاد برای ملتمون قرم حاضریم بدیم، هیچ مشکلی هم نداریم باهاش، ولی الان در این نقطه از زمان جاش نیست و اگر کسی توقع داره که این خبران ناراحتش میکنه، لطفاً بزنه یه کانال دیگه نگاه نکنه، چون این بقیده من مثل این میمونه، مثل کپچی میمونه که سرشو تو برف میکنه و نمیخواد دنیای اطرافش رو ببینه و من و تو آینه مردم داخل ایرانه، آینه مردمی هستن که در عذابن، آینه کودکان کاره، مردمی که دارن تو زباله سر میکنن و همه عذابهایی که دارن میکشن. برای همین این رسالت باید بمونه به همین صورت و اینجا کلاس تفریحات سالم نیست. برای همین من معتقدم که اگر اون مسئله اتفاق نیفتاد و بیشتر از این نشد، ما سعیمون بر این خواهد بود که این 10,000 نفری که ایمان دارم که با تمام جون و دل هستند باشون صحبت بشه که ادامه بدن. و آقای عباسی این مبلغ اصلا چیزی نیست، اصلا 12-13 پوند اصلا نمیدونم والا به خدا. شما توی آلمان یه دونه ساندویچ هست به نام دونر، اسمش کباب ترکیه، میری یه دونه کباب ترکی میخوری با یه دونه نوشابه 12-13 یورو پول میدی. آقا یه روز نخور به خدا، هیچ مشکلی ایجاد نمیشه. زیاد سر درد آوردم. خوشحال شدم، خیلی ممنون از حمایتتون. امیدوارم که در موقعیت آینده باز با هم بتونیم گپی بزنیم. خیلی خوشحال شدم، خیلی ممنون. زنده باشید. همچنین من. روز بسیار عالی. خب ما نمیدونم الان فرصت هستین که بله، من خانم امیده رو الان میخوام بیارم بالا. سلام خانم امیده، حال شما؟
حالتون سلام شب شما بخیر. خوب خیلی متشکرم، ممنون، مرسی از وقتی که گذاشتید. من یک صحبت واقعا منتظر. خواهش میکنم. من فقط یه نکته رو در ادامه صحبت آقایی که قبل صحبت کرد، آقا سیامک اگر اشتباه نکنم، ببینید یه مشکل خیلی بزرگه به خصوص الان بین کسانی که خارج از کشور زندگی میکنن، این حس بی‌اعتمادی به همه و متاسفانه این رو ما نمیتونیم کنار بزنیم مگر اینکه خودمون بخوایم انجامش بدیم. من توی گروهی که هستم با تعدادی از کسایی که به عنوان پادشاه خواهانی که توی یک قسمتی از آلمان ما هستیم، شهر هایدلبرگ اسم میبرم برای اینکه مشخص باشه. خیلی از کسانی که تو گروهی هستن که ما در عضوشون هستیم در این گروه، به صادق بودن شبکه به خاطر حرف‌های عده‌ای که خیلی متعصبانه روی عقاید پادشاهی خواهیشون پافشاری میکنن و بدون اینکه توجه بکنن، حتی اعلیحضرت رضا پهلوی خودش از شبکه حمایت کرده و خواهش کرده که طرفدارانشون این حمایت رو انجام بدن، چرا که مردم داخل ایران به صدا احتیاج دارن، کسی صداشون رو برسونه به دیگران. و تا این بی‌اعتمادی از بین نره آقای عباسی، ما همین آش و همین کاسه است. ولی من خودم به شخصه سعی میکنم تا جایی که میتونم با ارائه کردن بخشایی از مستندایی که شما نشون دادید نشون بدم که من و تو در تمام این مدت سعی خودش رو در عرض این 14 سال کرده که نشون بده آگاهی رسونی راه تغییر رو باز میکنه و تا ما ندونیم گذشته و آیندمون و حالمون چطور هست نمیتونیم تغییر ایجاد بکنیم. به خاطر همین این رو در اختیارشون میذارم. ولی خب متاسفانه اینجوری به شما بگم، خیلی ها فکر میکنن شما با توجه به سالهای گذشته، مهمانهایی که داشتید، همچنان در همون روال هستید. گویی این که من به شخص اعتقاد دارم یک رسانه باید صدای همه باشه و من شنونده بایستی انتخاب بکنم کدوم حرف درسته کدوم حرف غلطه، نه اینکه بگم فقط من درستم. خب من اون وقت اونجوری میشه جمهوری اسلامی، یک صدا همه راضی‌ان، من تنها برم پیش قاضی من راضی هستم وقتی طرف مقابل نباشه. و یک پیشنهاد دارم بهتون، اگر بتونید با فوتبالیستایی که خارج از کشور ساکن هستن، الان مثلا آقای علی کریمی به عنوان کسی که تمام فوتبال ایران چه خارج و چه داخل قبولش دارن، یا از چون من خودم و برادرام جزو طرفدارای تیم تاج هستیم ولی با وجود این آقای علی کریمی رو، آقای علی دایی رو، هر دوشون رو من نه به عنوان کسی که توی پرسپولیس بازی میکرده، توی تیم حالا هر جوری که حساب بکنید قرمز و آبیش نمی‌کنم، من این برام مهمه که اینها علاوه بر فوتبالیست بودنشون ارق ملیشون رو دارن، برای ملتشون ارزش قائلن و برای ملتشون میخوان کاری بکنن. شاید اگر از اعضای تیم تاج یا پرسپولیس که الان خارج از کشور هستن برای برنامه هاتون دعوت کنید، اونها بیان و این همراهی رو نشون بدن، شاید بتونه یک راهی باشه برای اینکه ایرانی‌های خارج از کشوری که فوتبالیست دوست هستن، فوتبال دوست هستن و ورزشی هستن، بتونن این رو بیشتر متوجهش بشن و ساپورت بکنن. علاوه بر این که من خودم به شخص قبول دارم کار تیم شما تا الان آقای عباسی شماره یک بوده و امیدوارم که همیشه شماره یک باقی بمونید، چون واقعیتش اینه که داشتن صدا برای تک تک ماها خیلی مهم. و من تو برنامه امشب توی تماسی که با آقای امید داشتم بهشون گفتم ما روز شنبه در هایدلبرگ یک تجمع داریم
و 100% ازش فیلم خواهیم گرفت، برای شما خواهیم فرستاد. ممنون. و امیدوارم که توی برنامه شما این تجمعاتی که خارج از کشور انجام میشه یک کمی پوشش بیشتری بگیره از طرف شما، چون این خودش نشون میده که حتی ماهایی هم که خارج از کشور هستیم صدامون باید برسه به یه جایی تا هم میهنای دیگه کشورهای دیگه با خبر بشن. خب الان برنامه سخنرانی شاهزاده اعلیحضرت رضا پهلوی هستش توی ژنو، تو هلند قرار سخنرانی داشته باشن. خب اینا همش مهمه و میدونم که اونجا تجمعات ایرانی ها هستش و قرار انجام بشه. اگر البته کاری از طرف میگم شما نمیتونید، من فکر میکنم بتونن اون گزارشگرهای خودمون رو توی این جاها داشته باشیم، خب بتونن برای شما این پیام‌ها رو بفرستن، ویدیوها رو بفرستن، خیلی کمکه. دقیقاً، یعنی اینجا رو شما باید به دید یک پلتفرمی ببینید که میتونه یه پلی باشه از اتفاقایی که در خارج داره میفته، از اتفاقایی که در داخل میفته و اینا بتونن اون پلتفرم رو با هم دیگه شیر کنن و این تنها راهیه که ما بتونیم همدیگه رو به همدیگه کانکت کنیم، وصل کنیم. از نظر اعتماد که گفتین، خب ما یه کارنامه‌ای داریم، 13 سال کارنامه است و کار تلویزیونی که در اصل روی تصویر ثبت شده هست و ما توی این 13 سال یه جرنی داشتیم هممون مثل مردم ایران که 13-14 سال پیش خیلی اصلا یه جور دیگه به همه چی فکر می‌کردن و توی این 14 سال همه یه چی میگن، یه پوست همه انداختن. یعنی ما جایی که امروز هستیم 14 سال پیش هیچ کدوممون نبودیم و فکر میکنم این یه جرنی بود که همه با هم اومدیم و فکر میکنم این تراست یا اعتماد توی برنامه ها باید خودشو نشون بده و سعی کردیم هم همیشه تا جایی که تونستیم صادق باشیم. در اصل خیلی ممنون از سپورتتون، مرسی که هستین و گود لاک برای شنبه، برای این چیزی که دارین. حتما برای ما ویدیو بفرستین، گزارشگر برای ما بفرستین. ما دوست داریم بدونیم ایرانیای هموطن در اون شهر چیکار میکنن، حالا چه مشکل محله باشه چه تجمع باشه، در اصل این پولو ما بتونیم اینجا باشیم برای شما و امیدوارم که ما بتونیم روی این بسازیم و تعداد بیشتری از هموطنامون رو بتونیم زیر یه چتر جمع کنیم. آقای عباسی، یک سوال، امکانش هست دوباره یک برنامه تلویزیونی با اعلیحضرت رضا پهلوی داشته باشی؟ امیدواریم. خیلی شده به صورت ویدیویی. بله، چون این خودش خیلی کمک میکنه، چون من فکر نمی کنم الان در حال حاضر هیچ آلترناتیوی بشه به جای اعلیحضرت معرفی کرد و تنها راهی هستش که میشه تمام این گروه‌های پراکنده و امیدهای خیلی کمسو رو به همدیگه پیوند داد و کردش اون شعله‌ای که این حکومت رو کلاً کارنامه‌شو بپیچه و هم بفرسته تو زباله‌دانی تاریخ. دقیقاً. امیدواریم در هفته‌ها روزهای آینده بتونیم کاری انجام بدیم. ایشون همیشه به ما لطف داشتن، خیلی اذیتشون کردیم. الان هم همین پیام هم که برای ما دادن ازشون هم ممنونیم. حالا انشاءالله در آینده بتونیم ببینیم چیکار می‌تونیم بکنیم. خیلی چون حتی توی همین گروهی که ما بودیم خیلی ها این پیام رو به صورت میگفتن فیکه، در صورتی که چون من خودم عضو گروه به اصطلاح من و تو هستم، من این پیام رو مستقیم داشتم و حتی روی کانال خود اعلیحضرت، چون من هم روی واتساپ و هم روی تلگرام جزو گروهشون هستم و این اصلا اومد و همه دیدیم و خب این که ما بگیم همه چیزو بخوایم به دید اون تفکرات دایجان ناپلئونی ببینیم که کار انگلیس هاست، فایده نداره. هیچ مشکلی حل نمیشه. در صد باز خیلی ممنون. میتونستیم برای این دوستان پیج خود ایشونو بفرستیم، ببین خودشون هم گذاشتن این ویدیو رو. دقیقاً همین کار رو کردیم. خیلی ممنون، خوشحال شدیم. ممنون واقعا. خیلی متشکرم. شب خیلی خوبی داشته باشید. باز هم متشکرم از وقتی که دادید. مرسی. من میگم یه 6 دقیقه 7 دقیقه دیگه که دیرم شد اینجا. میخواید من چند نفر رو با هم بیاریم
یا تک تک، چون خیلی تعدادتون واقعا زیاده. واقعا ممنون از این استقبالی که کردین. امیدوارم که بتونیم در شاید بعد رگولری بیاریم 100%. ولی اگه موافق باشید می‌تونیم چند نفر با هم بیاریم که اگه من بذارید امتحان کنم. اگه موافقید الان می‌خوام آقای علی، سهیل، کوروش و محسن رو بیارم بالا ببینم چطوری میشه. همزمان ببینیم چطوری اگه استقبالی که کردین. امیدوارم که بتونیم شاید بعد رگولری بیاریم 100%. ولی اگه موافق باشید چند نفر با هم بیاریم که اگه هر جور شما امتحان کنم. اگه موافقید سلام، من آمادم هر وقت بگید. سلامت شما. محسن رو بیارم بالا ببینم چطوری میشه. همزمان ببینیم چطوری اگه من اول الان بیان آقای سهیل شما صحبت کنید، بعد من خیلی کوتاه میگم، تعارفم میذارم کنار. خیلی کوتاه میگم. ببینید من شاید تا تابستون پارسال اصلا نمیدونستم من و تویی وجود داره، چون مادرم اومده بود اینجا برای ویزیت، بعد به من گفت، بعد یه سری کانال ایرانی میخواست ببینه، به من گفتش که چرا من و تو رو نمیبینی. یعنی من شما میگین 13-14 ساله که هستیم، اصلا نمیدونستم شما وجود دارین. من الان نزدیک 30 ساله اینجا کانادا هستم و خب غرق میدیای اینجا نیوز ایران رو بعضی وقتا دنبال میکنم، فقط همین. یعنی به نظر من اگه شما یه ذره میگین مثلا 8 میلیون ایرانی خارج دارن چرا ساپورت نمیکنن، اینا خیلی نمیدونن شما وجود دارین. به نظر من اگه شما یه ذره مارکتینگ کنین، مثلا برادر من تو هنگ کنگ زندگی میکنه، اصلا نمیدونه شما کی هستین و چی هستین. من براش تعریف کردم که خیلی مشتاق بود شما رو ببینه. اون وقت فکر کنم این 10,000 تا شاید خیلی بیشتر بشه. از شما کی پس با من و تو آشنا شدین؟ تابستون فکر کنم 1.5 سال پیش، فکر کنم 5-6 ماه مونده بود که شما جای قبلیتون رو بیایین. یعنی من اصلا نمیدونستم شما وجود دارین. بعد اولین چیزی که هم که دیدم نیوزتون بود که واقعا استانینگ بود. یعنی واقعا جالب بود. من نیوز به زبان فارسی تا حالا اونطوری ندیده بودم. مرسی، لطف دارید. یعنی اگه مارکتینگ کنی، حالا من کارم مثلا میدیا نیست، من نمیدونم چطوری، اون دیگه به عهده خودتون. اگه بتونین مارکتینگ یه ذره انجام بدین، هزینه‌هاش هم اصلا نمیدونم. من کارم اینجا آیتی هستش. به شما 2 بار فکر کنم ایمیل زدم که اگه از نظر بندویث یا هاردور چیزی خواستین برای این استریم کردن پلتفرمتون، من در خدمتتون هستم. هیچ هزینه‌ای هم نداره. ولی به نظر من اگه مارکتینگ انجام بدین، خیلی کارتون شاید، نظر منه، موفق بشین. شما اگه لطف کنید دوباره یه ایمیل به من یه کاری هم اصلا انجام میدم. من غیر از ایمیل من یه فرمی رو تا یه چند ساعت دیگه براتون توی کامیونیتی یوتیوب میذارم. شما اگه لطف کنید ایمیلاتون رو برای ما بذارید. من ایمیلم رو توی این پرایوت چت دادم، نمیدونم اگه ببینین. الان اجازه بدین. بله من الان ببین چقدر پرایوت چت. بله آقای سهیل، من الان ایمیل شما رو دارم. بله اوکی. یعنی اگه کارم آیتی هستش، یعنی من میتونم بندویث و هاردور رو در اختیارتون بذارم، هیچ هزینه‌ای هم نداره. مثلا اگه وست کوست خاص استریم کنه روی اپلیکیشنتون، من میتونم در خدمتتون باشم. ولی به نظر من یه نظر بود، یه پیشنهادم بود دیگه. وقتتون رو نمیگیرم. ممنون. مرسی سهیل. خواهش میکنم. علی درتون بذارم، هیچ هزینه‌ای هم نداره. مثلا اگه وست کوست خاص استریم کنه روی شما آقای علی کمیشن کلا باشم. ولی به نظر من یه نظر بود، یه پیشنهادم بود دیگه. وقتتون مثلا فعلا میام آقای محسن یه چند دقیقه توقف کنید. درود بر شما. صدای من میاد؟ بله. اولا درود بر شما. بعد از خیلی سپاس از کارهای خیلی مهم شما. یه پیشنهاد، این 10,000 نفری که اصلا ممبر هستیم، من پیشنهاد میدم هر تک تک ما بریم با دوستان صحبت کنیم و هر کدوم یه نفر یه عضو دیگه بگیریم، باشون صحبت کنیم. بعد از پس کنین از نصف مؤمن یه نفر رو پیدا کنیم، 5,000 تا اضافه میاد. بعد دومی که میگم، این انقلاب بعدی ما انقلاب آگاهیه که شما شروع کردین. اون مستندهای شما واقعا مهمه، مخصوصا تو این روزهای تاریک ما. بعد پیشنهادم، من 40 ساله تو دانمارکم، بعد کار مستند و تو تلویزیون هم هستم. بعد 1-2 تا کارا میخوام داوطلبانه و بدون مزد با شما کار کنم. میخوام I want to help. Thank you so much. بعد اگر خواستین، مخصوصا اون کارهایی که با آقای علی وحید انجام میدن،
باشون هم فکر سعی کردم تماس بگیرم. اگر خواستن میخوان من میخوام کمک کنم. من 40 سال تو مستند کار کردم اینجا. شما اگر لطف کنید آقای محسن ایمیلتون تو این پرایوت چت اینجا الان برای من بذارید، همین الان اگه بذارید من ایمیلتون رو کپی میکنم و با بچه‌ها همه اینا رو فالوآپ میکنیم. حتما بعد خیلی خوشحال میشم. واقعا میگن I want to help. شما کارتون خیلی مهمه مخصوصا تو این روزا. بعد مایوس نشین. من واقعا متاسفم که این همه میلیون ها تو ایرانی هستیم بیرون، فقط 10,000 نفر. واقعا متاسفم. این 10 پوند 12 پوند این پول 3 تا قهوه هم نمیشه. بیاین پر لیوان رو نگاه کنیم و خوشحال باشیم که این 10,000 نفر مثل خود شماها این اپورتونتی داریم که همه یه جا جمع شدیم و من مطمئنم این بیشتر میشه. فقط بعد یه موقعیتی بود که همدیگر رو پیدا بکنیم و فکر می‌کنم داریم کم کم همون کارو میکنیم. باشه، واقعا با شما موافقم. شما مایوس نشین. بعد این کار شما تاریخیه و خیلی وظیفه ملیه. فقط اینو بدونین واقعا ارزش داره. بعد من ایمیلم رو میذارم. اگر خواستین من واقعا میتونم اگر خواستین من در خدمت هستم. ممنون. خیلی ممنون. شب شما بخیر. متشکرم. شب شما بخیر. من ایمیلم الان می‌نویسم. پرایوت اگه بزنین برام. خیلی ممنون. ببخشید. خب آقای کوروش بله آقای کوروش رو میگیرم و چطوری آقای کوروش خوبی؟ سلام، وقتتون بخیر. خوب هستین؟ خیلی خوشحالم میبینمتون. خدا قوت. شما کوروش تو گذاشتی درسته؟ بله من صرفا یه 2-3 تا پیشنهاد میدم و سریع میرم. کجا تماس میگیرید؟ من آنتالیا هستم در حال حاضر ترکیه. ببینید من حالا داشتم فکر میکردم برای اپلیکیشنتون خب میشه پیمنت متدهای مختلفی گذاشت که ایرانیان داخل کشورم بتونن بهش دسترسی داشته باشن. مثلا یکی از این پیمنت متدها، حالا من شرایط قوانین بین المللی یا انگلیستان رو نمیدونم، ولی کریپتو میتونه این مشکل رو تا حدی حل بکنه. خیلی از کاربرا الان از طریق تتر میتونن پرداخت بکنن و میتونن اشتراکشون رو شارژ بکنن. در واقع یکی از یه پیشنهاد دیگه که داشتم این بود که میتونیم که از طریق یه سری پریپید کد ها که کی جنریت بشه و اونا رو به یه سری از آفیشیال ریسلراتون بدید، اونایی که حالا مثلا کسایی که همین الان تو بازار تو مارکت ایران دارن به صورت گیفت کارت دارن کدای آیتونز و کدای دیگر دارن میفروشن، شما هم توی سایت یا در واقع از برای اپلیکیشنتون این کدا رو جنریت بکنید و به اون افراد بدید که اعتماد دارید بهشون و اونا بتونن حالا مبلغ رو از در واقع مشتری داخل ایران بگیرن، اون کد رو بهشون بدن، اون کد رو داخل اپلیکیشن یا سایتتون وارد بکنن و شارژ بشه در واقع اون سابسکریپشن. کوروش شما چند وقتی که از ایران الان اومدی بیرون؟ من حدود 3 ساله تقریبا و کارم هم دیولپر هستش، در واقع فرانت اند انجام میدم بیشتر. اوکی. راشه بخوایم ما همیشه فوکوس پول رو گذاشته بودیم گذاشتیم روی ایرانیای خارج از کشور و خواستیم که ایرانیای داخل از کشور واقعا با تمام این چالنجایی که هر روز دارن با زندگیشون این براشون یه دردسر نباشه که بخوان فکر کنن که من بیام هزینه اینم حالا بیام یه جور بدم. یعنی من فکر می‌کنم ایرانیایی که در خارج هستن اون توانایی براشون راحت‌تره، اون پرداخت براشون خیلی راحت‌تره تا ایرانیای داخل و برای همین هم هست که ما رو خب ستلایت برای ایران هستیم و فکر می‌کنم تو ترکیه هم مجانی میشه دید الان تلویزیون رو روی ستلایت. والا نمیدونم، من اشتراکش رو گرفتم از طریق یوتیوب ما میبینم، زیاد تلویزیون نمیبینم. سلامت باشید. و ایران هم خب همونطور که میدونی به خاطر سانکشن‌ها خیلی چالنج‌های زیادی هست از نظر پرداخت پول، ریسیو کردن پول، پروسس کردن پول. حالا ولی چون خودت کار دیولپر هستی و ما همیشه احتیاج به بچه‌های مثل خودت داریم که بتونن ایده‌های دیولپمنت حالا برای اپلیکیشن، برای وبسایت یا سافت‌ور یا برنامه‌های اپ مختلف، اگه ایمیل تو توی چت برای ما بذاری حتما فرستادم براتون. کوروش 9 با در تماس خواهیم بود و ببینیم میتونیم چیکار بکنیم. من در خدمتتون هستم. خیلی ممنون که تماس گرفتی، خیلی ممنون که عضو شدی
که میتونستی از اون ماهواره ببینی ولی اومدی عضو شدی. دم شما گرم. سلامت باشید. دم شما گرم. خیلی خوشحال شدم دیدمتون آقای عباسی. خیلی ممنون. مرسی. آقای محسن اگه هنوز شما صدای من میشنید، من ایمیلتون رو ندارم، اگه تو این پرایوت چت برام بفرستید عالی میشه. آقای سالار رو هم میگیریم برای به عنوان آخرین نفر، بعداً حالا باز دفعه‌های بعد روزهای بعد میایم و بیشتر با همتون صحبت کنیم. سالار جان خوب هستید؟ سلام خوب هستین؟ خوب هستین؟ خیلی ممنون. ببخشید من خیلی سریع میخوام بگم پیشنهادمو و همینجوری شانسی دیدم که روی ایر بودین گفتم بیام اینو بگم. ببینید من خودم عضو هستم و سعی کردم خب خیلی‌ها رو که میشناسم پیشنهاد بکنم که عضو بشن. من حالا کاری به قسمت سیاسی و اینا ندارم، چون به هر حال همه دوستا پیشنهادات خیلی خوبی دادن که آیا هدف رسانه باید سیاسی باشه یا نباشه. حالا اون قسمتش به کنار، من فکر میکنم شما یه سری سگمنت ها، یه سری گروه های خارج از کشور رو شاید روش زیاد فکر نکردین. من خودم ایران به دنیا آمدم ولی الان بیشتر از 30 سال خارج از کشور هستم و خب بزرگ شده اینجام و میتونم بگم زمانی که جنبش زن زندگی آزادی تو اوجش بود، خیلی جوانای ایرانی اینجا یهو همه اومدن و میخواستن یه کاری بکنن و برای من خیلی جالب بود که میدیدم خیلی هاشون اصلا فارسی بلد نیستن حرف بزنن ولی خیلی علاقه دارن به ایران، خیلی دوست دارن تاریخ رو بهتر بفهمن، خیلی دوست دارن از رسانه‌های ایرانی بفهمن که چه اتفاقی داره میفته و خب اونا متاسفانه جذب رسانه شما نمیشن چون شما همه برنامه‌تون به فارسیه. یعنی من پیشنهادی که دارم، شاید اگه زیرنویس انگلیسی بتونین بذارین روی سری از برنامه‌هاتون، زیرنویس انگلیسی برای مستنداتون، چون به هر حال بچه‌هایی که اینجا بزرگ شدن و اینجا زندگی میکنن قدرت خرید دارن، کردیت کارت دارن، همه میتونن و به قول کسی دیگه که گفتن اصلا مبلغ زیادی نیستش. اینجا هر کسی شاید 3-4 تا استریمینگ سرویس داره و من فکر میکنم مسئله زیاد پولش نیست، بیشتر اینه که متوجه بشن که میتونن از رسانه شما یه بهره مند بشن و به اون هدفی که دوست دارن برسن. من فکر میکنم روی این موضوع فوکوس داشته باشین، شاید کمک کنه. خیلی نکته خوبی گفتی سالار جان. شما کجا زندگی میکنی؟ من دانمارک هستم، کوپنهاگن. دانمارک. ما خب زیرنویس کردن قدیما خیلی سخت بود، برای اینکه ما بعد میومدیم همه چی رو میدادیم ترنسلیت میشد به انگلیسی و بعد اینا رو فیزیکلی همه رو برن میکرد توی ویدیو. ولی خب الان یوتیوب دیدی که خودت حتما در جریان هستی که خودش ترنسلیت میکنه و میتونی به زبان‌های مختلف و ما اینو دونه دونه فعال کردیم. ولی خب چون یه چیز خود AI و ایناست بعضی وقتا ترجمه یه جاهایی ولی اون شروع کردیم و پوینت خیلی خوبی داری. خب برای برنامه‌هایی که اوردی ضبط شده این کارو کردن راحته، حتی برای برنامه‌هایی هم که لایوه بعدش میشه اینو فعال کرد و سعی خودمون رو داریم میکنیم که بتونیم، چون وقتی به ترانسکریپتش باشه به زبان‌های مختلف هم هر کی میتونه عوض کنه و اون ترنسلیت رو انجام بده. خودت از این فیچر استفاده کردی اصلا یا نه؟ بله میشناسم، ولی خب AI همونطوری که میگین چون که خب اتوماتیکه دقیقاً نمیتونه همه چیزو خوب ترجمه بکنه و مثلا مستندایی که شما دارین در مورد تاریخ ایران خب خیلی مهمه که طرف بتونه قشنگ بفهمه چیه و یه جاهایی رو که خوب ترجمه نمیکنه شما کانتکست رو از دست میدی. یعنی من فکر میکنم در صورت یکی بعد بشینه اونو بله چک کنه، ادیت کنه و میک شور کنه که it stays true to the content. به حال من خب میبینم چون خیلی ها هستن اینجا که شاید همسن و سال خود من باشن ولی خب فارسی متوجه نمیشن یا سنشون کمتره، فارسی متوجه نمیشن، اینجا بزرگ شدن ولی علاقه دارن که و نیست. یعنی این توی بازار رسانه‌های ایرانی زیاد رسانه‌ای نیستش که به اون مخاطب بتونه دستیابی پیدا کنه، چون خب مسئله زبان خب اصل مطلب دیگه. حالا این بستگی واقعا به نیرو داره که کسی باشه که بتونه این کارو با ما انجام بدن. حالا در دفتر امیدوارم که در هفته‌های آینده و ماه‌های آینده اگر ما تونستیم بمونیم و تونستیم چیز کنیم بتونیم حتی ریموتلی با یه سری کار کنیم که بتونن این کار رو انجام بدن و ترجمه رو درست بکنن. It's a very good point. و الان واقعا با این چیزی که با یوتیوب فعال کرده it's
چه میدونم 60-70% آسان‌تر شده دیگه. فقط بله میتونه به احتمال زیاد اون قوی تر هم میشه به مرور زمان، ولی در هر صورت خواستم تبریکم بگم به هر حال 10,000 تا سابسکرایبر خیلی من فکر میکنم خوبه، چون به هر حال زمان میبره این چیزا نشده و واقعا باید ببینیم که و خوبه خودت پازیتیوی فکر میکنم. خیلی گفتی دانمارک به دنیا اومدی؟ نه ایران به دنیا اومدم، اینجا بزرگ شدم. خب خوبه که پازیتیو هستی. we need that positivity. هممون احتیاج به اون پازیتیویتی داریم که بتونیم این راه ادامه بدیم. در اصل خیلی ممنون از ساجشنی که دادی، خیلی ممنون. امیدوارم که بتونیم راه ادامه بدیم. ممنون از سپورتت. به هر حال برنامه‌تون همیشه کیفیتش خیلی بالا بوده. من خودم همیشه از زمانی که خب ما اینجا دو زبونه هستیم دیگه، یعنی هر دو میدیا رو می‌بینیم و من همیشه رسانه ایرانی رو دنبال می‌کردم و می‌کنم و خب شما واقعا کیفیتتون بالاست و من فکر می‌کنم که حیفه که یعنی اون مدت که نبودین خب به هر حال حیف بود. یعنی خیلی خوشحالم که برگشتین و امیدوارم هم که بتونید ادامه پیدا کنید. ما نیاز داریم به هر حال، حالا همه که بالاخره این همه ایرانی اینجا هستن، ما واقعا باید بتونیم یه رسانه‌ای که مستقل باشه رو ساپورت کنیم. امیدوارم به اون مرحله برسیم. مرسی. دم شما گرم. خیلی ممنون. خدا. بسیار عالی. خیلی ممنون از شما که تا دیر وقت یه ساعت و 10 دقیقه قرار یه رو باشی و شما لطف کردی از صبح تا الان ساعت دیر وقت دیگه، ساعت 28 و واقعا عذرخواهی می‌کنیم از تمام افرادی که اون پشت منتظر موندن. امیدواریم که در لایف‌های بعدی بتونیم تعدادش بیشتر کنیم و بتونیم بیشتر بتونیم. ما یه برنامه خودمون رو جدا می‌کنیم. آره می‌تونیم واقعا به نظر خوبه. مرسی تا دیدار دیگر. فعلا خدا نگهدار. مرسی.